سلام دوستان عزیز، امیدوار هستم هر جای هستیم تنتان سالم و دلتان خوش باشه، زندگی بر وقت مرادتان بچرخه. من امروز آمدم یک منتو درست بکنم. گفتم با شما هم میره من شریک بسازم. منتو یکی از خوشمزه ترین غذاهای افغانی است. در اینجا ما اندازه 2 کیلو چیز کمترک از 2 کیلو گوشت گرفتیم. گوشت کوبیده هست، چربیش از 15%. و بر هر مقدار گوشت کوبیده باید بر هر کیلو آدم باید 2 کیلو پیاز بگیره. اما ما اینجا پیاز دیگه دارم، نماندم که بر نمود خود امی ویدیوی مرا خراب نکنه. چون ما 2 کیلو گوشت گرفتیم باید 4 کیلو هم پیاز بگیرم و مرچ تازه به دلخواه است. حالا ما مرچ سبز استفاده کردم و گشنیز که گشنیز بسیار یک چیز مهم است در منتو که باید حد طعمش حفظ شود. ادویجاتی که در منتو انداخته میشه زیاد نیست، یک مقدار کم از مرچ سیاه است. یک مقدار مرچ سیاه مندازیم، بسیار کم. ما همیشه در دیگایم زیره بسیار کم مندازم و نمک می باشه. و در صورت تمایل که اگر میخواستیم سنبه مرچ سرخان میتونیم استفاده بکنیم. برای که ما اول میریم خمیرش درست میکنیم و مرحله به مرحله ما همه چیز بر شما نشان میدم. پیازا را میرم فعلا از رنده میکشم، از رنده بزرگ میکشم. وقتی که ما منتو رو میکنیم باید پیازش زیر دهن احساس شود، چون یک طعم بسیار فوق‌العاده به منتو میده. با هم میریم که درست بکنیم. اول پیازا رو میخوایم. خب دوستای نازنین، ما پیاز گرفتم، از رنده کلان کشیدم، زیاد خردش هم نکردم، زیاد کلان هم نماندم، از رنده کلان کشیدیم. اینمی مقدار خوب است. ما پیاز اصلا نه تفت میتم نه بخار میتم هیچی، فقط گوشت یک تفت بسیار خرد میتم و پیاز خام خام امرای پخت گشنی چون مرچینا بهش گرد میکنم. خب دوستای نازنین، من فعلا گوشت داخل یک دانه ظرف دیگه انداختم که میخوایم یک چرخ بسیار خرد بتمش، بسیار مثلا بر اندازه 5 دقیقه شاید یک چرخ میتمش روی آتش. نمیخوایم این پخته شود، نیم پز میمانمشه که بازم روی پیاز خام یک جای گتش بکنم. برای این من را پخته میکنم. اکثرا هیچ پخته نمیکنن، اتو خام هم میشه که با پیاز گت کنیم و داخل خمیر تیرش کنیم. اما ما میخوایم که یک چرخ کم بتمش تا بوی خود گوشت گرفته شود. خب در این حد که یک کمک رنگ خود گوشت تغییر بکنه، بسیار روغن کم ما بهش انداختیم. یک چند دقیقه ما شاید مدت 5 دقیقه یک هم شور میتونه که رنگش کمک تغییر کنه. بعد از او امرای پیاز خام یک جای میکنمش و ادویجات دیگرم روش میندازم. و من میخوایم همینجا تشکری کنم از تمام دوستایم. واقعا دوستای مجازی یک نعمت است. از کامنت های بسیار خوبتان تشکر، از اینکه یک دیگه خدا حمایت میکنیم. بسیار خوشحال هستم دیگه. انشالله که همیشه شما خوش و آرام باشین تا بتونیم از شما ویدیوهای خوب دیده بکنیم و یک دیگه خدا همه قسم حمایت بکنیم. جهان سپاس از تمام خواهرها و برادرایی که حمایت میکنیم، حمایت مرا میکنن و من هم چنان اینا را حمایتگر هستم. وقت خوش بر همگیتان میخوایم. انشالله ویدیوهای ما اگر مشکلات درش وجود داره از لحاظ تکنیکی با بزرگی خودتان ببخشین. انشالله که خوش و آرام باشین و با آرزوهای دلتان برسین. خب در این حد بسش است دیگه. پسش میکنم از روی آتش. اگر یگان جای از چی شده بودم یک شور میتونم از روی آتش پسش میکنم و همراهش پیاده یکی. خب دوستای نازنین، ما این پیاز خرد کردیم ماندیم و همچنان همین قسم خود گوشت هم به این حد رنگش تغییر کرد و این پیازا را که گوشت یکی میکنیم. زیاد سرخش نکردیم که مزهش از بین نره، فقط نیم پزش کردیم و پولی از یک مقدار
گشنیچ را که ما بر شما نشان دادم، گشنیچ دیش علاوه میکنم، گشنیچ تازه و یک مقدارم مرچ تازه را ما خورد کردم همراه اینمی گشنیچ و مرچ یکی میکنم همراهش و این را بر یک حواره شور میتونم که تمام مواد به خورد یکی دیگهش بره. یک شکل بسیار خوب و مقبول به دست میاد و ادویجاتش هم همچنان کدش میکنم که اینمی در حاصل مواد منتو هست. در حاصل مواد منتو همی است و یک مقدار نمک هم که من هیچ نمک ننداخته بودم، اندازه دلخواه خودتان است و من اندازه یک قاشق غذاخوری ماله دیش نمک مندازم و یک مقدارم کم مرچ سیاه، یک مقدار کم زیره کوبیده شده رو بندازم و یک مقداری هم مرچ سیاه که اینا در دلخواه هست، به این خاطر من نشان نمیتونم چون ما به هر کس مطابق میل خودش مندازه اینا رو و از یک مقدار کم هم من مرچ سرخ خشک استفاده میکنم بسیار کم و اینا رو مخلوط میکنم و این آماده هست که بره داخل خمیره و در یک لحظه ما را استراحت میتونم تا اون زمانی که اینمی گوشت و مواد با هم بخورده هم دیگه برن و استراحت بکنن من میرم خمیرش درست میکنم. خب دوستای گرامی ما آمدم که خمیر خود انجام بکنم. از 500 گرم آرد استفاده میکنم. این آرد قلبی لام نکنین زیاد مهم نیست، آردای خوب است و یک قاشق چای خوری نمک مندازم و یک مقدار از روغن زیتون من مندازم. حالا شما میتونید روغن های نرمال بردین اندازه 3 قاشق غذاخوری بر 500 گرم آرد اندازه 3 قاشق غذاخوری ما باید این خمیر خود روغن بندازیم و مقدار آبی که میخوایم بندازیم اندازه 3 گیلاس است که بازم هاردا خمیرا فرق میکنه. این آرد یک کم سبک است، آب کمتر میبره و این که سخت باید خمیر شود و می خاطر چون سخت خمیر میکنیم باید از آب کم استفاده کنیم. وقت هوار کردن بسیار زیاد آسان کار میشه. خب دوستان سختیش شما سعی کنیم در این حد میباشه ما این رو راحت بتونیم از داخل ماشین هاش یا در روی خود میز با وردنه پخشش کنیم. دیدیم این حد که شد بسیار زیاد خوب است. این یک 20 دقیقه استراحت میدیم. خب دوستان تا که خمیر ما استراحت میکنم ما میایم امی لباب روی خود یک مقدار روغن زیاد مندازیم برای اینکه این لباب مستقیم میره دست روی خود ملتو و یک مقدار روغن زیادتر نیاز داره و سرش همی پیازا رو میپرسیم تا یک کمک گلابی شوند بعد از این زنجبیل رو بچه‌ها اینا رو میپرسیم و خود دال نخود از دال نخود و لباب روی دیگ استفاده دوست و پیاز بگدایی خوب است. ما اندازه یک قاشق چای خوری سیرم دیش اضافه میکنیم و سیرم نایمانیم زیاد سخته و پیاز کمک زرچوبه میندازم دیش و از قبل ما 3 دانه بانجان رومی تازه را در مکسر انداختم مکسش کردم و بالای از علاوه میکنم. و چون رنگش زیاد بانجانی تازه رنگش معلوم نمیشه و دیش ما از زود بانجانی هم استفاده میکنم. تو وقتی نگفتیم از آن برای داره من نمیتونم که نصب بکنم بالای از داش یکم مشکل دارم به این خاطر یکم که شاید دستم لرزه باشه زیدیتم ببخشیم. بعدش هم که یکم خودش گرفت میاریم دال نخود ریش بکنم یکم دال نخود که ریش من دادیم
دستگاه دیگه سرپوش میمونم، یک کم نمک هم دیش میمونم مندازم و سرپوش میمونم تا یک چند دقیقی خودش پخته شد. خب دوستایی هم از قرمه ما که آرام آرام داره پخته میشه و سر روغن میاد که بسیار یک چیز اصلی، یک جز اصلی خود منتو می باشه. میمانیمش که بهترتر دیگه پخته شد و یک ذره نرم شد. خب دوستا دیگه خمیر خودم رو گرفتیم، اینه قطعنک کردیم. ما براتون پیشنهاد میکنم اگر از ماشین هاش براتون کردن خودم خمیر استفاده کنین بسیار خوب است، خسته نمیشین. واقعا یک غذای است که بسیار زیاد زحمت میته برادم. ما از درجه 7 فعلا هستی، یک دفعه ما این خمیر از درجه 7 میکشم. برای که وقت ما ایره تنک میکنم با آشگاز بسیار زیاد خسته کن است، چون مقدار زیاد است خسته میسازادم. و دوباره ما ایره از درجه 5 میکشم، یک دفعه از درجه 5 میکشم و بر مرحله آخرش که نمیخوایم زیاد نازک شود از درجه 3 یا 2 نظر به سختی یا شل بودن خود خمیرم ارتباط داره. نظر به اونمو ما از درجه 3 شم میکشم و میبریم که فکر وقت از درجه 3 میکشم اندازه 2 میل همه قدرها نازک شود و بسیار خوب است. این قدر شود بین می اندازه که شد ما ایره میبریم و داخل تخته کار خود میمانیم. خب دوستای عزیزی هم از خمیر ما هست که ما از ماشین آش کشیدیم و حالا میخواییم با یک چند قسمت مساوی تقسیم بکنیم. این رو ما میتونیم گرد گرد هم ببریم، اما ما نمیخوایم گرد گرد ببریم، میخوایم بینی شکل این از وسط دانست کنم و دوباره سر هم بانم، چون ما میخوایم اندازه هایشون مساوی باشن. بینی اندازه اینا چی میشن؟ به یک قطعات تقسیم میشن و بعد از این ما داخل از اینا رو مواد میمانم و داخل دیگه منتو میمانم. مواد را که ما درست کرده بودیم اینی هست. این مواد نال ما داخل خمیرهای اینا رو جاسازی میکنم. بر آسانی کار ما از یک قاشق کلان استفاده کردیم که به هر کدام از این به یک مقدار مساوی بریزانم و سرش بسته بکنم. این قسم مقدارش دلخواه است، اما اگر به اندازه باشه که پر شود خود خمیرهای منتو بسیار زیاد خوب میشه. بسته کردنش قسم هست که از دو طرف هست. خب ما یکی دو تای از این رو بر شما بسته میکنم که یاد بدم این دو طرف با هم میبندیم، این دو طرف هم میبندیم، بعد این دو طرف ها را این قسم فشار میدیم و این دو بغلش دوباره به هم میچسبانیم که این یک شکل به این بسمه که اگر گردم بکنیم به شکل گرد از این بسیار مقبول میام. یکی دیگه از این رو بسته میکنم بر شما. و دو بغل از این رو بسته میکنم. این یک چیز به دسمه. خب یکی دیگه از این رو ما بر شما نشان میدم که اگر دوستا حتما یاد دارن، خب اگر یاد نداشتن به این شکل است. اما اگر خمیرها گرد گردم باشه بسیار کارش آسان میشه. اما ما بر از اینکه زیای وقت و از اینکه خمیر به صورت درست ازش استفاده بکنم زیاد از مقدار خمیر دور ننداختم، به شکل چارکنجه به این شکل ما بریدمش و این قسم دو طرفشو به هم میچسبانیم و بنت یک شکلی به دست میاد که نمی شکل خود اصل منتو است. خب دوستا یام ظرف منتو است که ما از قبل رو چرب کردم ظرف منتو را و حالا همین منتوهایی که ما درست کردیم داخل از این میچینم، بین می شکل داخل از این میچینم و روی زمین ها رو ما دوباره روغن چرب میکنم به این شکل. کم کم روغن میزنیم که به هم دیگه نچسبند و وقت پخته میشه بسیار زیاد لطیف می باشه. خب دوستا ما همگی از را پر کردم، یک کم روغن سر کردم شام زدم، روغن هم زدم
داخل دیگ منتو ماندم بعد یک 20 دقیقه الا 25 دقیقه دیگه بازی پخته میشه و معروف میشه. خب میایم ماست رو درست میکنیم که ما از یک سطل ماست استفاده کردم، یک کمک آب انداختم داخل ماست که یک ذره رقیق شود و از یک قاشق چایخوری نمک استفاده میکنم بر ماست که در منتو استفاده میشه و یک ذره من یک قاشق چایخوری هم سیر به ایش مخلوط میکنم و اینا رو خوب مکس میکنم که در روی خود منتوها از این ماست قرار بدیم. بعضی ها داخل از این نعنای خشک رو میریزن، اما میخوایم نعنای خشک به سر خود منتوها پاش بدیم. باز این ماست که درست کرده بودیم روی ظرف ما میریزیم و منتوها رو روی زی دانه دانه میچینیم. پخته شده و ایره ما داخل از این بشقاب میکشم. بعد از 25 دقیقه منتو پخته شده. منتوها را داخل بشقاب کشیدیم و از این ماست ما داخلشون سرشون مندازم. این ماست اینا دلخواست که چقدر پرتیم ما اندازه که خودم دلم میخوایم اندازم، یعنی تمام منتوها باید برن زیر ماست. خب دوستای نازنین، هم از منتوی ما که درست شد. بسیار یک منتوی خوشمزه و خوب و انشالله شما درست بکنین، نوش جانتان بکنین دیگه. چون مقدار زیاد بود 2-3 غوری داد که من همه کیشه جاسازی کردم. هم از بعضی ها دال نخود خوش ندارم، در روش دال نخود ننداختم و هم که دال نخود اینا در روش انداختم با نعنا و گشنیز و اینا ما تزیینش کردم. بسیار زیاد پر زحمت است اما به مزهش میارزه، بسیار زیاد خوشمزه است. انشالله که در آینده شما هم درست بکنین، چون یک دیگ مخصوص میخوایم پخته کردنش یک کم زمان بر است و انشالله درست بکنین و نوش جانتان بکنین.